الرحمن الرحیم در خدمت شما هستیم با آموزش نشاندار کردن کیت میبی با داروی تکنسیوم. قبل از شروع به حامله سازی حتما کیت رو از داخل یخچال بیرون بیارین تا به دمای محیط برسه. از این کیت برای عکسبرداری از قلب استفاده میشه. حجمی که میتونید شما به این کیت بزنید بین 2 تا 3 میلی لیتر و دودش هم ماکسیموم 300 میلی کوری هستش. خب در پوش آلومینیومی کیت رو برمی‌داریم. حتما باید با استفاده از پنبه الکلی روی در پوش رو حتما ضدعفونی بکنیم و فرصت بدیم که الکل بخار بشه. داخل شیلد سربی میذاریم با استفاده از یک سرنگ 5 تکنسیوم رو از داخل ویالش میکشیم بیرون. حتما هوای داخل سرنگ رو بگیریم که تعادل هوایی داخل کیت دارو به هم نخوره. خب دوزمون تقریبا 300 هست در حجم 3. نیدل رو وارد کیت دارو میکنیم. میبینیم که حتما با خود دارو باید در واقع سرنگ رو بکشه. به همون اندازه ما از داخل کیت هوا خارج میکنیم جهت حفظ تعادل فشار داخل کیت. به مدت 1 تا 2 دقیقه به این حالت تکون میدیم. بعد از اینکه به مدت 1 الی 2 دقیقه تکان دادیم کیت رو داخل شیلد مخصوص جوشاندن دارو میذاریم. داخل آب در حال جوش قرار میدیم. به مدت 10 دقیقه کیت باید بجوشه تا عمل باند شدن تکنسیوم با داروی میبی تکمیل بشه. بعد از اون به مدت 20 دقیقه کیت رو در دمای محیط قرار میدیم تا به دمای محیط برسه و بعد از اون قابل استفاده